میخوام راجع به چربی صحبت کنم. برخلاف افکار عموم، چربی همیشه بد نیستش، میتونه خیلی خوبم برای بدن باشه و خیلی فواید داره برای بدن. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید، تمامی توضیحات تکمیلی راجع به چربی، نوعشون، راههای پیشگیریشون و علائمشون بهتون توضیح میدم. سلام همراهان همیشگی، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. به هلت سنتر خیلی خوش اومدین. از فوایدش بخوام بگم این هستش که در حالت کلی چربی جزء اندام که نمیشه گفت، جزء بخش اصلی بدن محسوب میشه. نقش حیاتی توی ساختمان غشایی سلول داره، توی تمامی سلول ها و بافت های بدن هستش، میتونه برای ما انرژیزا باشه، توی سیستم ایمنی ما نقش داره و همچنین باعث تنظیم حرارت بدنمون میشه. در حالت کلی ما دو مدل چربی داریم، چربی خون داریم و چربی دور قلب. چربی خون هم تازه خودش دو مدل داره، یه مدل HDL و یه مدل LDL. LDL باعث میشه که شما سکته قلبی در شما زیاد بشه، باعث بشه که عروقتون بگیره، در واقع خیلی بده. کلا LDL سعی کنین که LDL تون همیشه سطح پایین باشه، واسه اینکه ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی و سکته رو افزایش میده. به LDL اصطلاحاً میگن چربی بد. اما HDL که همون کلسترول هستش، میاد LDL رو وارد کبد میکنه که از طریق کبد بخواد دفع بشه. به این کار خوبی که HDL میکنه بهش میگن چربی خوب، اصطلاحاً چربی خوب نام داره. همیشه باید سعی بکنید که LDL شما از HDL شما کمتر باشه، چون اینطوری ریسک ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی در شما کمتر میشه. علائم چربی خون هم در واقع گرفتگی در ناحیه قفسه سینه هستش، تنگی نفس، تورم دست و پا، گزگز، تغییر رنگ پوست، یعنی که مشکلات پوستی براتون به وجود میاد. اینها همگی علائم چربی خون هستش. حالا چربی دور قلب. چربی دور قلب چیزی که شاید باورتون نشه، اما چربی دور قلب میتونه شریان ریوی رو تحت تاثیر قرار بده و در واقع سطح RV رو افزایش بده و میتونه در عملکرد ریه اختلال به وجود بیاره، چون میاد با تحت فشار قرار دادن عروق ریه نوعی فیبروتیک ریوی به وجود میاره و این میتونه باعث اختلال در عملکرد ریه بشه. حالا علائم چربی دور قلب. چربی دور قلب میتونه باعث افزایش حرارت بدنتون بشه، میتونه باعث تلخی دهان، سنگینی سرتون بشه، میتونه باعث وزوز گوشتون، سوزن زدن و سوزش کف پاتون بشه و در حالت کلی میتونه براتون خیلی عواقب جبران ناپذیر و سختی داشته باشه که شما هر چه زودتر با داشتن این علائم باید به پزشک مراجعه کنید، آزمایشات لازم رو بدید و درمان رو شروع کنید. سوال خیلی از شما عزیزان این بود که بدترین نوع چربی در کدوم ناحیه بدن قرار داره؟ در واقع چربی اگه از حد نرمال خودش بگذره میتونه برای تمامی اندام‌های بدن مضر باشه، اما بدترین جایی که چربی میتونه تجمع پیدا کنه در قسمت شکم هستش. چربی احشایی یا چربی شکمی به اصطلاح بهش گفته میشه. چربی احشایی در واقع میاد به شکل چربی های پوستی، خودشون نشون نمیده، شما نمیتونید متوجه بشید. خب شما زمانی میتونید متوجه بشید که دور کمر خانوم ها بیشتر از 88 و آقایون بیشتر از 102 سانتی متر باشه. در این صورت میتونید احتمال بدید که شما دچار چربی احشایی هستید. چربی احشایی به این دلیل خطرناک هستش که میاد تجمع میکنه در قسمت های حیاتی بدن مثل کبد، لوزالمعده و اینها که خیلی میتونه برای بدن مضر باشه، میتونه در واقع زمینه ساز انواع سرطان ها و بیماری های خیلی بزرگ باشه. من به شما توصیه میکنم که فکر نکنید که چربی احشایی فقط مربوط به افراد چاق هست. نه، افرادی که وزن نرمالی دارن هم چربی احشایی میتونن داشته باشن و اما راه حلش طبق معمول میگیم ورزش منظم، خواب کافی، استراحت کافی، پرهیز از تمامی مواد الکلی و دخانیات و از همه مهمتر کنترل استرس هستش. شما زمانی که استرس و اضطراب خودتون رو کنترل میکنید باعث میشید که از خیلی
از بیماری ها دور بشید، چون زمانی که شما استرس، اضطراب دارید، هورمونی در بدن ترشح میشه که میتونه خیلی برای شما مضر باشه بر تمامی اندامهای شما، از جمله مغزتون، قلبتون، معدتون، همه اینها دخالت داره. حتی باور نمی کنید که کنترل استرس میتونه در همین زمینه چربی هم خیلی برای شما مضر باشه. پس به توصیه های من عمل کنید. خیلی خوشحال میشم که از تجربیاتتون در قسمت کامنت ها برام بنویسید. امیدوارم که مطالب براتون مفید بوده باشه. در هر زمینه ای هر اطلاعات تکمیلی خواستید داشته باشید، حتما تو قسمت کامنت ها بهم بگید. حتما راجبش ویدیو تکمیل و جامع خواهم گذاشت. ممنون از نگاه زیباتون. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.